all these group chats, I need you to filter them to me. Oh, for sure, I got you. I'm gonna screenshot everything sent to you, sir. So, if you go to, I was telling you, a friend of mine, I was having lunch with him a couple of days ago in Miami. و یکی از دوستان تو میامی با هم نهار می‌خوردیم. He does a lot of like parties and things of that nature in the Latin American community. اون پارتی‌های زیادی رو توی آمریکای لاتین انجام میده. And he did a party for, it was predominantly Dominican. یه دونه پارتی برای دومینیکن ها گرفته بود، یعنی ارگانایزر پارتی هست، پارتی اجرا میکنه و میگه یه دونه پارتی اونجا بود که مال و اکثریت افرادی که اونجا بودن از دومینیکن ها بودن. Party. He said we never taken in so much cash at an event before. و اون گفتش که هیچ وقت در این حد کش ما نگرفته بودیم. Because in Latin America and other parts of the world, they're still using a lot of cash. به خاطر اینکه تو آمریکای لاتین افراد در واقع اکثرا کش استفاده میکنن. They don't use a lot of banking. The bank و اصلا از بانک استفاده نمیکنن زیاد. Banking is like for there's very little middle class in a lot of these other countries. و میگه که معمولا یه بخشی از میدل کلاس، یعنی اون کلاس وسط، افراد طبقه متوسط وسط در واقع استفاده میکنن از خدمات بانکی. There's are literally the have and the have littles. And so it's not have nots, they have little. And then of course you might have nots, you know, at the very bottom of the chain there. But yeah. So we saw that market. برای میگه ما همچین پتانسیل رو دیدیم که خیلی جاها خدمات بانکی ندارن، به خاطر همین من در واقع تصمیم گرفتم به کمک شرکام بانک بزنم. It's there and everything is a process, a lot of legal. خیلی از کارهاش هنوز در حال جریان هست. A lot of money, all those different things. I got great partners and so پول زیادی وسط، مجوز زیادی گرفته شده داره گرفته میشه، شرکای خیلی خوبی هستیم. Fully FCA regulated in کاملا مطابق قوانین Europe and در اروپا. We'll be launching around the world. و این بانک در واقع به همه دنیا خدمات خواهد داد. You're gonna be a billionaire real soon, Mike. That's the goal, man. That's the goal. میگه که مایک فکر میکنم تو به زودی میلیاردر میشی. میگه که این هدف منه. Golly. For what I have to become to do it. میگه که به خاطر چیزی که قراره بشم باید انجامش بدم. And the people I'm gonna take with me and به خاطر اون آدمایی که قراره با خودم همراه کنم و اونها تو زندگی اونها هم نقش داشته باشم. People I have to attract in the relationships. I was in آدم‌هایی که قراره توی روابط جدیدم و تو روابطم جذب بکنم تا اونها بیان و به کمک همدیگه بتونیم این کار انجام بدیم. Man, I tell you another project I'm really excited about. یه پروژه دیگه هست که در واقع اونو داریم انجام میدیم و فوق‌العاده هیجان انگیزه برام و راجع به اونم باهات یه سری اطلاعاتی بهت بدم. Within probably the next week, at the most 2. تو یکی دو هفته آینده I'm going to be named co-CEO of a publicly traded company. من یک در واقع کمک CEO یا CEO در واقع یه شرکتی که 2 تا CEO داره، اینجوری فرض کنید منم یکی از CEO هاش خواهم بود. یه شرکتی که سهامش توی عامه داره خرید و فروش میشه. در واقع تو 2 هفته آینده شما این رو توی اخبار خواهید دید. It's publicly traded on the OTC right now. و روی OTC در واقع خرید و فروش خواهد کرد، ترید خواهد کرد. Over the counter, pink sheets. Over the counter, pink sheet منظورش اینه که یه سری سهامی که ارزشش پایینه. Market small stocks, penny stocks, they call them. بهشون میگن سهام penny stocks، یعنی سهامی که ارزششون از جنس پنی هست. And you're involved? Yeah, correct. و میگه تو هم بخش از اون هستی؟ میگه بله. Would you دوباره طبق معمول ازش میخواد که قاطیش کنه. I like that. I'll let you know you added that chat group too. Hey, I don't میگه تو چت گروپ هستی دیگه، نگران نباش. need to be a part of that group chat. So yeah. It's already publicly traded? It's already publicly traded. Already publicly traded. میگه این در واقع همین الان توی پابلیک داره معامله میشه، سهامش به شکل عامه مثل سهام شرکت‌های دیگه‌ای که توی دنیا وجود داره و همه میتونن بخرن، مثل سهام مثلا میگم فیسبوک، سهام اپل، خب اینا پابلیکلی تریدد هستن دیگه، هر کسی میتونه دنیا بخره بفروشه. و یه شرکتی هست که این در واقع CEO اش هست و این هم پابلیکلی تریدد، اسم شرکت نمیدونم. You can buy stock right now.
How much is the stock right now? Between 1 and 2 cents. میگه اون سهام ها الان چند قیمته؟ حالا میگه بین 1 تا 2 سنت. Right now. Joe? I don't know what I can say legally on camera as a co-CEO. Right. دیگه نمیدونم پشت دوربین به شکل قانونی چه چیزی میتونم بگم، چون که اگر اطلاعات داخلی بدم اون موقع مشکل هست. Because I don't want to get into insider trading and things of that nature. Yeah, for sure. But you didn't well, tell me I'll put it like this. This is I don't want you to get in trouble. You can tell me. Yeah. Well, we'll do another podcast in about a week or two. So it's about to hit. Oh yeah. We're when I assume that position, we're already working now. My right-hand person I mentioned earlier, she's at the company right now. و در رابطه با در واقع این شرکت داره میگه و اینکه تو 2 هفته آینده پادکست دیگه اجرا خواهند کرد، اخبار دیگه خواهد داد و اینکه اون خانومی که تا الان راجع بهش صحبت می‌کردن در واقع یکی از افراد است که اونجا هم هست. They're at the company right now. The person that you said they're working right now. Where's the stock being traded on every? On like you can get OTC. It on, you can go to like E-Trade, Fidelia. جایی که میتونن خرید فروش کنن، پلتفرمایی که میتونن، حالا اسمشو در واقع دارن میگن که احتمالاً توی امریکا هم هست. Fidelity, Robinhood, Fidelity, E-Trade. Robinhood. I'm not sure. Not sure. He can't. I don't think he can say it right now. Yeah. Because I want to make sure I don't violate any insider trading laws and things of that nature. You're not going to tell me after this recording. میگه که اگه چیزی بگم راجع به شرکت و سهامش میشه اطلاعات درونی که من دارم بیرون میدم دیگه و این درست نیست، این مخالف قوانینه و اونم بهش گفت که خب بعد از جلسه هم صحبت می‌کنه. Yo, Mike, I trust you, bro. You are. Yo, let me ask you, what do you feel like it takes to become a billionaire, bro? Like سوالی که ازشون پرسیدن که میگه که فکر می‌کنی چه شکلی میشه یک بیلیونر شد؟ چی نیاز هست برای میلیاردر شدن؟ Partner with publicly traded companies. تو بخش از شرکتایی هستی که شرکتی هستی که مثلا publicly traded، یعنی شرکتی که داره سهامش توی عام خرید و فروش میشه. Got your own bank. بانک خودتو داری. A huge hedge fund where یک هج فاند بزرگ داری. there is, a few $100 million that you're playing with every day. که صدها میلیون دلار و چند صد میلیون دلار رو هر روز داری باش در واقع کار میکنی. What do you feel like it takes to become a billionaire? حالا با تجربه این صحبت‌ها برای اینکه تو میلیاردر بشی چه چیزی نیازه؟ It's more time now. میگه از الان به بعد دیگه فقط بحث زمان هست. More time, more relationship. یه سری ارتباطات دیگه. There will be. Just in general, not for you. Oh yeah. Or yes, what you گفت به شکل کلی چه چیزی یعنی چه جوری میشه میلیاردر شد؟ What do you have to become to be a billionaire? سوال این شکلی تغییر داد که تو باید تبدیل به چه کسی بشی که بتونی که اون شخص بتونه میلیاردر بشه. The mindset has to be right first. میگه که ذهنیت باید ابتدا درست بشه. You know, you have to set the goal. اوکی، هدفاتو باید بذاری. این هدف رو که اگه میخوای میلیاردر شی، باید این هدفت باشه، واقعا این هدفت باشه، ولی باید مایندست یا ذهنیت تو درست کنی. Mindset has to be right. You know, when I was doing a lot of public speaking, one of my Les Brown told me this, you got to have a go-to talk. میگه من قبلا که خیلی سخنرانی میکردم و اینها، در واقع لس براون به من گفت، با لس براون هم برنامه داشته این شخص، آقای مایک سیمز، لس براون به من گفتش که تو باید یه go to talk داشته باشی. go to talk یعنی یه چیز آماده که اگه هر جا بهت گفتن پاشو به اینجا حرف بزن، دقیقاً شروع کنی اونو اجرا کردن. یک اجرایی از قبل آماده شده داشته باشی برای صحبت. In public speaking, like when someone asks you to just talk about something, that's your go-to thing that you can talk about. که وقتی توی حال جمعی نشستی و ازت میخوان سخنرانی کنی بدونی چی بگی، همونو باید سریع بگی. And mine is something that I kind of stole and molded from other mentors I've had over the years. میگه و من یک در واقع همچین چیزی متنی دارم که اینو از منتورهای خودم دزدیدم و بعد اونها رو و بعد اون صحبت‌ها رو یک کوچولو تغییرش دادم که بخوام در واقع برای شما بگم. But it's really 5 pieces to the puzzle of life. و اون در واقع 5 قطعه پازل زندگی هست. Number 1 is your personal philosophy. اولیش فلسفه شخصی شما هست. How you think. چجوری فکر میکنید. How you think helps you to attract the things that you need to.
نحوه فکر کردن شما به شما کمک میکنه که چیزایی که نیاز دارید رو جذب کنید to become who you are. و تبدیل بشید به کسی که هستید. And that could be good or bad because و اون میتونه خوب یا بد there باشه. are people right now. I grew up in a household of educators. من تو یک خونه در واقع پدر مادر من خدمتتون عرض کنم که آموزش دهنده بودن، educators بودن، یعنی فرهنگی بودن میشه حالا به زبان خودمون. My dad had some entrepreneurial spirit. My پدر من یه سری روح کارآفرینی توش بود. mom, both my parents did not grow up with money. They grew up. هر دوتا پدر و مادر من تو زندگی خودشون با پول بزرگ نشدن، یعنی زیاد پولدار نبودن. Poor. اونها فقیر بودن. But they were educators, got educated, ولی اونها تحصیل کردن، آموزش دیدن and have done well for themselves. و برای خودشون در واقع تونستن پول ایجاد I بکنن. retired my parents when they were 50. وقتی 50 سالشون بود من جفتشون رو بازنشست They're کردم. both 71 now. They have هر دوتاشون الان 71 سالشونه not worked in 21 years. و 21 ساله که کار دیگه نمی‌کنن. That's my most proud achievement. این بزرگترین دستاورد زندگی منه که بهش افتخار میکنم. But I grew up in a household where you hear money doesn't grow on trees. Or میگه به هر حال من توی خانواده بزرگ شدم که صحبت‌ها این بود. پول روی درخت سبز نمیشه که. or it costs too much. یا بعضی چیزا میگن مثلا راجع به بعضی چیزا گرونه، هزینه زیاده. Or get your education because nobody can take that away from you. درس تو بخون، آموزش ببین برای اینکه کسی نمیتونه از تو بدزده. Who wants it? کی قرار اصلا بدزده؟ کی میخوادش؟ کی نیازش داره مگه اصلا؟ Don't buy that house. It's too big. Somebody else could be living in there with you. اون خونه بزرگه رو نخر به خاطر اینکه افراد دیگه میان کنارت و با تو زندگی میکنن. کی میخواد بیاد با من زندگی کنه؟ You think about it like, like who's going to be living in there with me? Like where are they going to stay? Right. The alarm system or like I said, that car costs too much. Like, یا اینکه اون ماشین خیلی گرونه. yeah, but have you ridden in that car? درسته اون گرونه ولی تا حالا این ماشین روندی تو باهاش رانندگی کردی؟ It's different. متفاوته. You understand now why it costs as much. وقتی که باهاش رانندگی بکنی میفهمی چرا اینقدر گرونه. The quality of it. Or if I buy a به خاطر کیفیتش هست. Gucci belt compared to one from Walmart. یا اگه من یک کمربند گوچی بگیرم در مقایسه با اون کمربندی که از سوپرمارکت والمارت میگیریم. I have to buy the Walmart one every month. اگه از والمارت بگیرم هر ماه باید بگیرم. Because I'm going to tear it up. I had و اینکه پاره میشه. Gucci belts for 8 years. ولی یک کمربند گوچی 8 ساله دارم استفاده میکنم. I was at Gucci the other day and they looked up one of the belts. I forgot the size. They looked up a belt from 8 years ago that I still wear. And it's still in good condition. So the quality. But we're programmed with different philosophies from school. ما با فلسفه های اشتباهی در دوران تحصیل یا خانواده در واقع پروگرام شدیم، برنامه‌ریزی شدیم. From our parents, from relationships we have. از ارتباطاتمون، پدر و مادرانمون. And you have to start working on that philosophy by working harder on yourself. و تو باید شروع کنی اون فلسفه رو درستش کنی و این رو چجوری میتونی؟ باید سخت روی خودت کار بکنی به جای اینکه سخت روی بیزنست کار بکنی. You do on your business. You got to work hard on your mind. That's why تو باید به سختی روی ذهنت کار بکنی. When people that win the lottery or sometimes athletes or whoever comes into a lot of money. برای همینی که بعضی وقتا که افراد توی قمار یا توی شرط بندی ها پولی برنده میشن یا این ورزشکارایی که یهو به پول زیادی میرسن، if they don't grow to meet the money, اگه اونها رشد شخصی نکنن برای اینکه اون پول رو تو اون لولی که هست ملاقات بکنن، money will always run back to meet you. همیشه بهتون قول میدم اون پول برخواهد گشت تا شما رو جایی که هستید ملاقات بکنه. در واقع منظورش اینه که یه رشد شخصی نداشته باشی، هر چقدر پول بره سطحش بالا برمیگرده به سطح شما یا شما مجبوری سطح تو برسونی به سطح پول. Wherever you are. Every single time. هر بار این تضمینی اتفاق میفته. So you have to continue to grow in personal development and بنابراین شما باید حتما رشد شخصی خودتون رو مرتب ادامه بدید. never think you know it all and stay humble. شما باید همیشه در حال یادگیری باشید و هر چقدر بیشتر یاد میگیرید خاضع بمونید. I like the fact that when people meet me that they don't feel like I am,
you know, just somebody from outer space or something. من دوست دارم این رو که راجع به خودم که وقتی آدما منو میبینن فکر میکنن که من از یه کره دیگه اومدم. I'm still down to earth, humble, because من مثل خودشون خاکی ام. money doesn't make me. It helps to create options for me. به خاطر اینکه پول منو نساخته و پول فقط برای من یک سری آپشن های بیشتری تو زندگی ایجاد کرده. But it has not changed me because ولی منو تغییر نداده. I'm always, you know, gonna do right or the best thing for and by people. به خاطر اینکه من تصمیمم اینه که همیشه اون کار درست انجام بدم برای خودم و برای مردم. Period. So your و تمام. personal philosophy is number one. برای این فلسفه شخصی شما شماره 1. Your personal philosophy is going to lead to the next thing. حالا فلسفه شخصی شما رو به بعدی میرسونه، به نکته دومی که میخوام بگم. And that is your attitude. و اون نگرش شماست. Attitude. Your attitude sucks. Everything you touch is gonna suck. اگر نگرش شما، attitude شما آشغال باشه، همه چیز دورتون تبدیل میشه به آشغال. You're gonna attract sucky people. و شما آدمای همون شکلی رو جذب میکنید. You're gonna attract people that have no ambition. You're gonna attract people that are negative about everything. آدمایی رو جذب میکنه که هیچ رویایی ندارن. آدمایی جذب میکنه که بسیار منفی ان. I call them negative Nancy and pessimist Pete. And you know they're out there. They're all over the place. They're all over آدمای منفی و این شکلی زیادن اون بیرون. the place. And they will suck the energy out of you. و اونها انرژی شما رو کامل خواهند کشید. و خیلی مهمه که نگرشتون چیه، فلسفتون چیه، چون این آدمام زیادن اون بیرون و شما احتمال زیاد اگر این شکلی باشید اینا رو جذب خواهید کرد. And they will drain you. اونها شما رو خوش خواهند کرد. But if your philosophy is right, those people with bad attitudes, they may be around you for a little while. اما اگر فلسفه شما درست باشه، اون آدمایی که نگرش منفی و بد دارن یه مدتی دورتون میمونن ولی بعد رهاتون میکنن و میرن کنار. And then they figure out, I can't bring this mess here. He's not going to و اونا میگن که اوکی من نمیتونم آشغال بازی خودم رو بیارم تو میدون این آدم. even listen. Mike don't even listen to that. به خاطر اینکه اون آدم اصلا به من گوش نمیده. Because, and I tell people, I'm going to listen to your issues. And notice I said issue. A problem to me is a terminal illness. من همیشه میگم که من هستم که به مسائلتون گوش بدم و اینجا یک نکته داخل پرانتز میگه و حواستون باشه پرابلم یا مشکل وجود نداره. مشکل فقط یک ترمینال در واقع میگه زمانی که نفر دکتر ازش قطع امید میکنن و این دیگه داره میمیره اون از نظر من یک مشکله. ولی خارج از اون هر چیزی دیگه یک مسئله است. That's a problem. Okay? Yeah. And then even then there still be some hope, but at some point they say that we've done all we can. میگه حتی تو موردی که طرف رو به قبلم هست افراد بازم امید دارن، یعنی امید هست ولی همه میگن اوکی ما اون کاری که میشده انجام دادیم، هر کاری که میتونستیم انجام دادیم. اون میتونه یک مشکل باشه. Then now you praying things that but we've done all we can. That's a problem. این یک مشکله. An issue, if a majority of time an issue, if there's more money or education involved, those are two things that we can go get. میگه بحث تو اکثر موارد دیگه مسئله هست و اون مسئله یا با پول یا با یکم آموزش حل میشه و شما میتونید هر دو رو به دست بیارید. To make that issue go away. و بعد اون مسئله از بین میره. So that's an issue. That's not a problem. The این یک مسئله است، یک مشکل نیست. issue is we don't know or we don't have the money. مسئله زمانی هست که شما نمیدونید یا پول ندارید. And those are two things that are plentiful in this world. و این دوتا یعنی آموزش و پول توی دنیا تا دلت بخواد فراوونه. It's just circulating. You got to figure out a way to channel it in your direction. دارن همینجوری دور و برت میچرخن توی دنیا. تو باید راهشو پیدا کنی که یک کانال بزنی که به سمت تو بیان. And so that happens with the philosophy and the attitude. و این با فلسفه شخصی شما و نگرش شما اتفاق میفته. این کانال زدنه. Which leads to the third. Which leads to the third thing, the activity. So you got to. و سومی همه احتمالاً تا اینجا متوجه شدید که بحث جیم ران رو داریم برای جلو. سومیش در واقع اکتیویتی. Philosophy and attitude. Now you go do the activities. میگه حالا که فلسفت اوکی کردی، نگرشتو میزون کردی، ساختی، حالا میری شروع میکنی به کار. Now here's the beautiful part about this. If you go jump into activities with the wrong attitude and philosophy,
و میگه نکته زیباش اینجاست که اگر بپرید توی اقدام و کار و شروع کنی به کار کردن، سخت کار کردن، ولی فلسفه اشتباه و نگرش اشتباه داشته باشی، you're going to screw up every time. تو هر بار گند میزنی. Facts. Every single time is never going to work because you don't have the right philosophy. You don't have the right attitude. You're not in attitude. Philosophy helps to create the right culture. Your activities. و میگه که هر باری که تو این کارو بکنی گند میزنی، بخاطر اینکه اگه فلسفت اشتباه باشه، نگرشت اشتباه باشه، تو یک فرهنگ غلط میسازی و اون فرهنگ غلط مهم نیست چی کار میکنی، همه چیز رو از بین میبره. You will never be successful. It'll never work out. You will fail. تو هیچ وقت موفق نخواهی بود، همیشه شکست خواهی خورد. Every time unless you get lucky, and I don't believe in مگر اینکه شانس بیاری، و من اعتقاد ندارم که میشه بیزنس رو بر مبنای شانس ساخت. building a business on luck. I don't believe in, I believe on building a business on what I can calculate. من اعتقادم اینه که بیزنس رو چیزی بسازم که میتونم حساب کتابش کنم قدم به I قدم. don't build any business on IFCOM. I build it on income. What if I من هیچ بیزینسی رو، هیچ تجارتی رو با if comes نمیسازم، من با in comes میسازم. این حالا از دو تا کلمه انگلیسی استفاده کرده که باش بازی کرده. if come یعنی income یعنی درآمد. if come به جای این گذاشته if، کنایه از افرادی که میگن من وقتی این پول رو در بیارم، وقتی این پول بیاد، این کارو میکنم، وقتی این کارو کردم، اون کارو میکنم. اینایی که همینجوری در واقع هیچ چیزی نیست و همینجوری دارن حرف میزنن و این کنایه از اوناست. told you for $1, I will introduce you این یه تبلیغ از خود این شخص هست که الان با هم میریم جلو و ترجمه نداره. to hundreds of entrepreneurs every single morning this week. From all across the country, you'll be able to talk to hundreds of entrepreneurs, and I'll coach you. I'll coach you for $1 this whole week, and I'll introduce you to some of my successful friends for $1 this week. Would you take part in that? Well, go to themorningmeetup.com because that's exactly what we're doing here, okay? The only organization that gathers entrepreneurs every single day for the betterment of entrepreneurship, okay? Every single day, Monday through Friday, we gather, we're growing, we're learning. We got a book club. Have you ever seen hundreds of entrepreneurs reading the same book every single chapter, every single day? We're growing together, okay? You need the environment to grow in. Themorningmeetup.com, $1. I'm going to give you all this for $1. If you want to stay, great. It's $79 a month after that. If not, no obligation. You can leave whenever you want. All right? Themorningmeetup.com. I'll see you in the morning. You can't build a business on IFCOM. Explain it. تو نمیتونی تجارت بسازی با if come، با اگر و شاید و اینا. Yeah. IFCOM. What is IFCOM? Like, people say, well, I'm going to buy this car when this money comes. افراد میگن که من این ماشین رو میخوام بخرم وقتی این پول بیاد. Or, if this happens right here, then I'm going to do this. Right. No. یا مثلا میگن اگه این اتفاق بیفته من اون کارو بعداً انجام میدم. You can't build a business like that. You تو نمیتونی یه بیزینس رو این شکلی بسازی. can't run your house like that. تو نمیتونی خونت رو اداره کنی این شکلی. It's got to be income that you can calculate, not if. تو باید صاحب مواردی، پولی باشی، چیزی باشی که داره میاد و بر مبنای اون بسازی، یعنی قطعی باشه و بشه حسابش کرد. If this happens right here, like I have people right now even investing. من آدمایی دارم تو حتی سرمایه‌گذاری میگن اگر این اتفاق مثلا بیفته، یا I'm going to do this in 3 months when this is this. میگن من 3 ماه دیگه این کارو میکنم وقتی که این اون شده باشه. ما توی کار خودمونم دیدیم دیگه. افراد میگن اوکی من یه پولی هست حالا بیاد. میگه تو نمیتونی بیزنس این شکلی بسازی. تو باید واقعا ورودی داشته باشی و شروع کنی و انجام بدی، نه با اگر و شاید و اینها. No. You're going to watch this and you're going to develop or take care of that when it's there. Don't build it hoping. Hope is a terrible business strategy. تو نمیتونی از امید به عنوان استراتژی تجارت استفاده کنی. Terrible business. این فوق‌العاده وحشتناک و مخرب. Goodness gracious. So that's the right philosophy. And اوکی، فلسفه درست و that بعد will change your attitude. و اون در واقع نگرش تو رو خواهد ساخت. Your attitude will ultimately dictate how you act. و نگرش تو به تو دیکته خواهد کرد چجوری تو اقدام داری. Your activities. اکشن های تو، اکتیویتی تو. And then the fourth thing that you're looking for is results. و مورد چهارم نتایج هست. All those things are going to lead to you having the right results or getting the right results. If you skip any of them or have stepped with any of them, your results will be terrible or they. همه اینا رو وقتی داشته باشی تو رو به نتیجه میرسونن و اگر هر کدوم از اینا رو مسئله توش داشته باشی یا سکیپش کنی، در واقع
از قلم بندازیش، بی خیالش بشی، بی اعتنا باشی بهش، نتیجه تو رو تو نتیجه بهت نشون میده. will not be as good as they could be. و همین نتایج تو به اندازه که میتونستن خوب باشن نخواهند بود. Like my Spanish lessons. مثل اسپانیایی یاد گرفتن من. You know, the philosophy is there. فلسفه من اوکیه، هست، فلسفه‌شو دارم. The attitude is not there. رفتارم و نگرشم درست نیست. And the activity, you know, that affected the activity. و این نگرش ضعیف فعالیت من اونجا داره تحت تاثیر قرار میده و من ولش کردم قبلا. The results, my results suck. این نتیجه اسپانیایی یاد گرفتن منم میبینی که اصلا خوب نیست. You know, and then the last piece is the lifestyle. و آخرین قطعه این پازل لایف استایل هست. استایل در واقع استایل زندگی هست. The lifestyle is what you're looking for. لایف استایل چیزی که تو زندگی تو دنبالش هستی، ماها dنبالش هستیم. The results and the lifestyle not the same? No. ازش میپرسه دیوید که نتایج که تو مورد 4 بود و لایف استایل که تو مورد 5 بهش اشاره کرده یکی نیستن این دوتا؟ Because you can have results, but your results can grow, which create lifestyle. Like میگه نه، تو میتونی یه نتایج داشته باشی که این نتایج زمانی که رشد بکنن تو رو تازه به لایف استایل میرسونن. when you're just getting started, the result is now I'm out of debt. وقتی که تو تازه شروع کردی توی تجارتت، نتیجه ای تو میتونه این باشه که خب حالا دیگه من قرض و بدهی ندارم، که خب این لایف استایل محسوب نمیشه. بنابراین تو نتیجه داری و نتیجه اینه که خب دیگه مقروض نیستی، ولی هنوز وارد لایف استایل نشدی. You still don't have lifestyle yet. Okay. Facts. The result is I paid off the house. The result is I paid off. You know, I'm no longer in debt. I'm not a slave to any debt. That's an accomplishment in itself. The result is I leveraged myself out of my job. You still don't have the lifestyle yet that I think you aspire you travel to. every week or But whatever, your lifestyle has improved, yeah. but it's still probably not that ultimate lifestyle yet. And again, that's different for everybody. For sure. You know, I got some people. و این میتونه برای هر کسی متفاوت باشه. به هر حال تفاوت بین نتیجه و لایف استایل اینجا خیلی قشنگ از ایشون شنیدیم. شاید توی صحبت جیمران به این شکل نشنیده بودیم. When you get the result of the B next to your name, because I see, you know, now it makes more sense because you always wear that shirt, 3 Comma Club. Yes, sir. And yes, sir. Now it makes sense. But when you get that result, how do you feel like that result is going to change your lifestyle? 2 تا نکته اینجا میگه که اشاره میکنه به اون تیشرت تریکاما 3 ویرگول، حالا یه استایل در واقع یه سری تیشرت هایی هست که تریکاما اسمش هست که خب یه سری افرادی که خاص هستن اونو میپوشن یا میگیرن. یه جورایی اینو میخواد بگه که لایف استایل هست اون، یعنی فردی که اون انتخاب میکنه یک استایل داره تو زندگی. و میگه اوکی الان متوجه شدم جریان اون پس چیه. به اضافه این سوالی که مطرح میکنه میگه که تو وقتی یه سری نتایجی رو میگیری تو زندگی، این نتایج چجوری قراره تو رو به اون لایف استایلی که میخوای برسونه؟ It has to change a little bit. You know what? میگه که زمانی که تو هر نتیجه که تو زندگی بگیری، نظر من اینه که حتما یه کوچولو لایف استایل هم تغییر میده. It will probably number one allow me to attract more opportunity. میگه وقتی نتیجه تو زندگی میگیرم، در مرحله اول به من اجازه میده که اپورتونیتی های بیشتری رو تو زندگی جذب کنم، موقعیت های بیشتری رو تو زندگی جذب. اگر نتیجه بگیرم احتمالاً موقعیت های بیشتری رو میتونم تو زندگی جذب کنم. این مورد اول. Number two, I am determined to not let it change me because there's not much I can't do right now that I want to do that I can't afford to do. Yeah. You know, so I don't really think it's going to change me per se in ways that you can physically see because و میگه خیلی از نتایج به عنوان مثال برای خود من الان نمیتونه لایف استایل من عوض کنه. در واقع سوال اونو داره این شکلی جواب میده. بخاطر اینکه هر چیزی من بخوام میتونم بگیرم الان و خیلی از این نتایج زیاد چی تغییر تو زندگی من ایجاد نمیکنه که من نمیتونستم حالا میتونم یا حالا هر چیزی. When you have, you know, here's another thing, and especially in unfortunately in the minority communities, especially, we look at success based on how many liabilities someone has.
میگه که چیزایی که توی عامه هست متاسفانه اینه که اونها موفقیت رو توی داشته های بقیه میبینن و حالا این داشته ها رو اسمش میذاره لایبیلیتی توی بحث حسابداری یا اقتصاد و اینها به معنای بدهی ها هست و ماشین و خونه و اینها زمانی که شما میری میخری خب ماشین رو از بانک میگیری، خونه رو وام میگیری و اینا همه جزء قرضهای تو حساب میشه. حالا ما میدونیم که تو کشورهای دیگه مثل کشور خودمون این شکلی نیست. تو میری ماشین رو میخری و این ماشین دارایی تو حساب میشه و ارزشش بالا میره، در صورتی که همه جای دنیا ارزشش پایین میاد. خونه ای که میخری هم حالا توی ایران به هر حال ارزشش خیلی بالا میره و همیشه رو به جلو و فلان، ولی خب این میتونی بفروشی، ولی خب این شکلی نیست. نگاه در واقع میگه خیلی از افراد زمانی که به طرف نگاه میکنن چند تا ماشین داره میگن واو این آدم موفقیه. میگه این درست نیست. How many cars they have, homes and things of that nature, instead of looking at the investment portfolio. به جای اینکه به پورتفولیو یا به پرونده سرمایه گذاری یک آدم نگاه بکنن، اون میتونه موفقیت باشه. And the impact they had on other people. و تأثیر و نقشی که این فرد توی زندگی بقیه داره. To get there. برای اینکه به اون نقطه برسه. یعنی در واقع چی کار کرده تا به اونجا برسه. I call it going from a success to a significance. من اسمشو میذارم حرکت از موفقیت به سمت significance یعنی اهمیت و نقش شما تو زندگی بقیه. That's a big difference. تفاوت زیادی بین این دو تا وجود داره. So I don't think, well, I haven't been able to figure out how it will change me. It will just, because I've learned this in business too. I operate in business just like this. میگه که شاید حالا بحثش خیلی سریع عوض میشه اینجا. یه مثال دیگه، این نکته دیگه رو داره میگه که من توی تجارت دستش اینجوری داره میگیره، منظورش که من هر روز و ممتد کار میکنم، بالا پایین ندارم. And sometimes it frustrates the people around me. و بعضی وقتا این رو مخ آدمای دوره بر من. The reason why is when I first got into business in network marketing. دلیلش اینه که زمانی که اولین بار من وارد نتورک شدم، when I would recruit somebody, I was high as a sky. وقتی ورودی میگرفتم هایی بودم. When they didn't do nothing, I was in the dumps. وقتی تیمم ورودی نمیگرفت یا اونا ورودی نمیگرفتن یا چیزی، من پایین بودم. They finally do something or I recruit somebody else, they did something, I'm high. Right. دوباره اگر یه اتفاقی تو تیم میافتاد من بالا بودم. When they didn't do something, I'm low again. دوباره اگه کاری کسی انجام نمیداد دوباره پایین بودم. If that's stressful. میگه این استرس آوره. And I believe that stress is a choice. و من اعتقاد دارم که استرس تو زندگی یک انتخابه. Because if you continue to do things that you know are causing you stress, اگر تو ادامه بدی به انجام کارهایی که برای تو استرس میاره، you're choosing to do things, you're choosing stress. تو داری استرس رو انتخاب میکنی. Eliminate those things out of your life. So برای بعد اونها رو حذفش کنی. I operate like this in business. برای من همیشه توی بیزنس به شکل همیشه مدام کار میکنم و این در واقع همه این حرفا رو زد برای اینکه بگه که اوکی در واقع اگه افراد یه روزی بالان یه روز پایینن و این استرس آوره براشون، این به خاطر در واقع انتخاب خودشونه. ما خودشون استرس انتخاب کردن. چرا؟ چون اونا میتونن هر روز یه سری کارها رو با نظم انجام بدن و در واقع اصلا دوچار این استرس بالا پایینه نشن دیگه. Because there's some big things right now going on in business where my team is jacked out of their mind right now. فرض کن توی بیزنس من الان توی شرکت من یه سری خیلی خوب داره میفته که همه کارمندای من هایم. I'm like this because I know tomorrow we could get a call. من همینجوری که هستم میمونم به خاطر اینکه من میدونم که فردا ممکنه یه تلفن به ما بشه، یه اتفاقی بیفته و یک مسئله برای ما ایجاد بشه و حالا در واقع تکلیف اون چیه. پس من همیشه مود خودمو نگه دارم. And there's some kind of issue that we're going to need to address for us to go back here. So I'm prepared right now for what's happening. Now on the inside, برای من خودم رو همیشه آماده نگه می‌دارم. اما درونم اوکی، منم مثل همه خوشحالم. I'm happy too. But I'm always thinking, because here's the reason why. I know everybody's looking at me. و من میدونم که و در این که من این کار میکنم اینه که اینها همه به من نگاه میکنن. And if as a leader of a company or an organization,
you can't afford to have a bad day. و تو به عنوان لیدر یا مدیر یک شرکت یا یک سازمان نمیتونی، یعنی اصلا این خیلی سخته که این کارو بکنی. توانایی در واقع مثل چیزی خیلی گرون میمونه که نمیتونی بخری. میگه این خیلی گرون برات تموم میشه که اگه بخوای یه روز کاملا بد داشته باشی. You can have a bad 5 minutes. تو میتونی 5 دقیقه بد داشته باشی. Yeah. But you can't have a bad day. A day تو نمیتونی یک روز بد داشته باشی. is expensive. یک روز بد خیلی گرونه، خیلی پات گرون تموم میشه. Everybody else sees that. A and they're day like, is yo. expensive, bro. A day is expensive. مرتب تکرار میکنه. Especially when you run a big bit. A day could cost us millions. خصوصا برای بیزنسی که مثلا بیزنس‌های بزرگ یا بیزنسی که ما توش هستیم، یک روز اگر ما بخوایم بد باشیم، منفی باشیم، نگاتیو باشیم، ناامید باشیم فلان، این میتونه میلیون‌ها دلار به ما لطمه بزنه. A bad day? Bro, you know how expensive that is? Because if you میدونی یه روز بعد چقدر میتونه گرون تموم بشه. walk in the office and you moping a little bit, it changes the culture. میگه آره دیگه، اگر توی دفترت یک روز کلاً یه جور دیگه باشی، خب این در واقع تاثیر میذاره رو همه افراد، فرهنگ اونجا رو عوض My میکنه. man is trading. He ain't gonna be as That's excited. expensive, man. Dang, That's that's expensive. و فکر کنم اون همه تریدری که اونجا نشستن میخوان ترید بکنن، چه اتفاقی واسه اونها میفته. Crazy. That's an expensive day. And then it's expensive. So I operate like this. همین من همیشه مدام هر روز توی مودی هستم و ادامه میدم. And I don't get too high, too low. من زیاد های یا زیاد لو I نمیشم. mean, I stay like this, but I like doing things like, secret things like, donating to certain things that, that do things for other people. ولی دوست دارم یه وقتایی کمک کسی بکنم، یه کارهای مخفی انجام بدم. And I don't even need the recognition for it. اصلا از سیستم اینکه بدونن آدما بفهمن خوشم نمیاد. Sometimes you get it, but whether it's overhearing conversation at a store and they're talking about how much it costs. مثلا فکر کن توی که فروشگاهی دو نفر رو میشنوی و در واقع خیلی اتفاقی میشن که راجع به قیمت چیزی صحبت میکنن و براشون خیلی گرونه. I remember as a kid, we were not poor whatsoever. My parents, I don't know how they did it. زمانی که من داشتیم بزرگ میشدیم، واقعا نمیدونم پدر مادر من چجوری از پس خرجای ما برمی‌آمدن. البته ما فقیرم نبودیم. Because my brother and I are big guys. من و داداشم آدمای بزرگی هستیم، از منظورش جسمیه. So our clothes were more expensive, our shoes were این کفشای ما چون بزرگه گرونتره، لباسای ما گرونتره، غذا ما یه عالمه می‌خوردیم. expensive. Food's Food's expensive. All this stuff was expensive. Like, I don't know how they did it. Right. و ما خیلی خوراکمون زیاده. So based upon what I know now on there, my dad was in administration, my mom was a counselor. با توجه چیزی که الان من میدونم، بابای من تو کارهای ادمنستریشن مدیریت بود مثلا و مادر من یک کانسلر بود، یک مشاور مثلا. So they earned good incomes. و درآمد اونها خوب بود. But when you couple that with two giants in the house, ولی وقتی دو تا غول بیابونی تو خونه داری که بچه کمشون رو سیر کنی، that are human garbage disposals, we eat anything. I remember going to the kitchen and pouring cereal and milk until one of them ran out. یادمه که میرفتم تو آشپزخونه، شیر و سریال یه سری چیزایی که تو شیر میزنن میخورن، میگه شروع میکردم این دوتا رو خوردن تا زمانی میخوردم که یکیش تموم شه حتما. Whichever one fell first, then I would stop. Right. And my mom, you ate all the cereal? Man, yeah. But the point I'm making is just, overhearing those conversations at a store and just saying, hey, let me take care of this, ولی میگه نکته که میخوام بگم اینه که در واقع زمانی که توی فروشگاه یه چیزی رو میشنوی که یه نفری نمیتونه یه کاری رو بکنه، مثلا نمیتونه خرجی رو بده، یه هزینه‌ای رو بده و تو خیلی راحت میتونی مثلا این کارو بکنی و میگه اوکی بذار من این کار انجام بدم. Let me do this. Or, at the Apple store, this kid, man, he's talking to his mom. میگه توی فروشگاه اپل احتمالاً یکی از خاطراتی که داره میگه، ولی خب غیر مستقیم میگه. توی فروشگاه اپل این بچه داشت با مادرش صحبت میکرد. This is during the pandemic. They و قبل از پاندمی بود، زمان کرونا. trying to get Zoom set up and all that. He needed a new computer. He was trying to do it on the phone. و این bچه نیاز داشت زومو باید نصب میکرد برای حالا کلاساش، مدرسه‌اش، هر چی که هست. Stuff like that. He's being to bless them, man, with what they call the big iPad thing. I don't even know
میگه اون آیپد بزرگه که هست در واقع میگه یه موقعیتی بود برای من مثلا یه کاری بکنم. What's called, man? Just stuff like that, That's the man. feeling, bro. Man, that's I'm telling you, there's nothing. There's no amount of money that can replace. میگه باید بگم که هیچ مبلغی توی دنیا یا مبلغ پولی یا موفقیتی نمیتونه این حسی که تو از این کارا مثلا میگیری رو بهت بده. Or doing business in Colombia. یا اینجا وارد بحث اومگا میشه، اسم نمیبره ولی خب مشخصاتش کاملا همونه. میگه یکی دیگه از اون اتفاقات خوب الان در واقع بیزینس توی کلمبیا هست. And one of my businesses that is international now. یکی از تجارت‌های من که الان اینترنشنال هست، منظورش اومگا هست. In Colombia, we've got, I would estimate 8 people now توی کلمبیا الان ما 8 نفر رو داریم that earn 7 figures a year. که اینها 7 رقم در سال دارن در میارن، یعنی $1,000,000 دارن در سال در میارن. In Now, in Colombia. Colombia. تو کلمبیا. The The trillionaires. average income in Colombia is $400 or $500 a month. و درآمد میانگین اونجا $400-500 در ماهه. یعنی فرض کن سالی $5,000-6,000. حالا فکر کنید 8 نفر الان تو بیزنسی که ما ستاپ کردیم توی اومگا اونجا دارن $1,000,000 در سال در میارن. کلمبیا در واقع کشور اول شرکت اومگا هست. Right. And the things they can do now, the things they are doing now in that country during the pandemic, They're wealthy. they're wealthy. و میگه کارهایی که اینها الان تو دوران کرونا دارن انجام میدن توی در واقع کلمبیا، اونها فوق العاده ثروتمند شدن. They're wealthy. Their biggest issue now is laying low because they're so wealthy. And میگه الان بزرگترین مسئلهشون اینه که چجوری تو دید نباشن. Oh, you're a target now. we're not a target. Colombia. اونم بهش میگه که برای اینکه ممکنه مثلا به نشونه برن اونا رو، مثلا خطری باشه براشون. میگه نه اینجوری هم نیست که اونجا این شکلی باشه، ولی Safer than people, It's not narcos that we, But when everybody around you is under a line, yeah, correct, you're automatically a target. correct. You are. و دیوید میگه که ولی به هر حال وقتی که همه افرادی که دورت هستن از یه خطی به پایین‌تر هستن، به هر حال شاید سخت میشه برای تو. اونم تایید میکنه. You are. That's true. That's true. I tell them to lay low because they're on the private planes now and stuff. Like y'all here, اونا به فکر بحث هواپیما و اینا افتادن. to post it on Instagram. Right. You have to post everything, but بهشون میگم که آقا شما مجبور نیستید هر چیزی رو تو اینستاگرام پست کنید. but those are Nigeria and یا مثلا تو کشور نایجریا، کشوری که واقعا کشور سختی زندگی توشون، ولی شاهد این هستیم که سری افراد زندگیشون داره عوض میشه. France and Korea توی فرانسه، توی کره، and all the different places, man, where you have impact like that. وقتی که تو میتونی نقش داشته باشی، وقتی تو میتونی تاثیر تو زندگیشون داشته باشی، Just to see those things and now what they can do for their families is فقط شاهد این باشی که حالا اونا چیکار میتونن برای خانواده‌هاشون بکنن. it's amazing, How man. many companies you got? میگه چند تا شرکت داری؟ Several. یه چند تا. And it's because I got good people around me. و دلیلش هم اینه که من آدمای خوبی دور و برم دارم. Yeah. Good people around And me. the venture capitalists, the venture capital company invests in companies that you now have ownership in. Correct. Exactly. میگه و اون ونچر کپیتالی که داری، اون شرکت ونچر کپیتال در واقع میاد تو شرکت دیگه‌ای که حالا میسازید یا شروع میکنید میاد سرمایه‌گذاری میکنه. میگه بله. Exactly. And sometimes I take long-term ownership. میگه بعضی وقتا هم هست که من تو این کارهای جدید و شرکت جدید مالکیت طولانی مدت میپذیرم. Because they want me to. به خاطر اینکه شاید اون از من میخوان. Just as What's a long-term and short-term ownership? long-term, like sometimes venture capital, you're in to get a return on the money at a. میگه که داستان کوتاه مدت و طولانی مدتش چیه؟ میگه بعضی وقتا تو به عنوان یک ونچر کپیتال توی بیزنسی وارد میشی و یه تارگتی داری، مثلا یه درصدی از سود که اومد تو میکشی بیرون دیگه. ولی بعضی وقتا هم این شکلی نیست. certain percentage and you're done. Or sometimes you're in and the company goes public and you got equity Gotcha. and you got long. بعضی وقتا توی شرکت وارد میشی و شرکت وارد پابلیک میشه، بزرگ میشه و تو اونجا سهم داری. term, and sometimes it gets smaller and smaller depending on. و بعضی وقتا شرکت با توجه به پروژه‌هایی که داره اجرایی تموم میشه، کارش تموم میشه و این تو میکشی بیرون و تموم میشه. That person's ability to take over the deal and you might have. مثلا اون شرکت در واقع که شما توی سرمایه‌گذاری کردی سهم خودت رو میکشی بیرون و اون فرد میتونه خودش دیگه ادامه a بده. board seat or something like that, or نهایتاً به تو یک صندلی توی تیم مدیریتی میدن یا توی بورد میدن. but normally I take long-term positions.
ولی خب نرمال من در واقع موقعیت طولانی مدت میگیرم because they like me being involved just as a به خاطر اینکه اونا دوست دارن من به عنوان یک سورس اونجا درگیر باشم، منم باشم کنارشون، resource, or they know I know resources. Right. یا اینکه میدونن من دسترسی به افراد خوبی توی دنیا دارم که میتونم کمک باشم. So, What's the smallest company you've invested in? میگه کمترین سرمایه‌گذاری که توی شرکتی تو داشتی به عنوان حالا ونچر کپیتال چقدر بوده؟ Like not the name of the company, but Yeah. the amount. Do you invest in? Does it have to be a $20 million company? No. The one I'm investing, I'm most excited about right now, the one that I'm going to be co-CEO of. میگه اون شرکتی که الان میخوام co-CEO اش باشم، در واقع یکی از CEO هاش باشم، It is going to be probably the smallest amount invested. It's این در واقع یکی از اون شرکت‌های خواهد بود که کمترین میزان سرمایه‌گذاری داشته، still going to be 7 figures. ولی با وجود اینکه حتی یکی از مینیمم هست، بازم 7 رقم دلاری یعنی $1,000,000 دلاره، But the largest return. ولی بیشترین در واقع درآمد رو داریم. Because what the technology that we have that produces به خاطر اینکه ما دستی به آگاهی و اطلاعاتی داریم که تولید میکنه the products that we are taking to market محصولات رو میتونیم تولید کنیم که is a game changer میتونه کل بازی رو عوض بکنه. in several different verticals. تعداد زیادی از صنایع رو نشونه رفتیم که حالا در ادامه میگه 6 تا هستن که ما 3 تاشو میخوایم انتخاب بکنیم. There is disinfectant and cleaning vertical. یکی از اونها صنعت تمیزی و در واقع ضد عفونی کردن و اینا هست which we already have EPA certification که ما الان مجوزهای EPA رو داریم on our products that say روی محصولاتمون الان داریم اون رو. we do certain things. Again, I'll talk about this I see you dancing around it. It's all good. We have verticals in energy sector ما توی بخش انرژی هم یه سری برنامه‌ها و محصولات رو داریم that is going to change the game. و اون هم گیم چنجر هست. When I say change the game, that is a multi-billion-dollar sector این یک بخش در واقع یک سکتور چند میلیارد دلاری هست. or vertical in itself. Right. There are my biggest issue. ورتیکال که میگه برای کسی که حالا متوجه میشن، ورتیکال از لحاظ حرفه‌ای به این معنا هست که یک صنعتی رو، یک محصولی رو از صفر تا 100، یعنی از زمان تولید تا زمانی که دست مشتری میرسه دست خودت باشه. Is going to be as a company is going to be we're going to decide on what 3 verticals to focus on. ما به عنوان در واقع شرکت خودمون 3 تاشو می‌خوایم انتخاب Because there are بکنیم. probably 6 strong ones. 6 تا قوی وجود داره. And you can't give the proper time to 6. و تو نمیتونی زمان لازم رو به هر 6 تاش بدی. I think we can assemble and attract the team to do 3. به نظر من یعنی کاری که ما می‌خوایم بکنیم تیم مورد نظر برای 3 تاشو فراهم کنیم و انجام بدیم. Strong, heavy. ولی قوی وارد شیم. For sure. Yeah, and I mean when you put me in the group chat, we can all kind of discuss it. میگه وقتی منو بذاره تو اون گروپ چتی که دارید قطعا همه اینا رو با هم صحبت می‌کنیم. Because I can do the marketing end of it. میگه برای اینکه منم میتونم مارکتینگ براتون انجام بدم، بازاریابی انجام بدم. I'm excited for the world to know about it. میگه که مایک میگه که من هیجان اینو دارم که همه دنیا بدونن راجبش، نه فقط اینکه حالا تو یا یه نفر. I'm passionate about it. I'm excited for the world to know. And here's why I'm most excited. و چیزی که خیلی نسبت بهش هیجان دارم اینی که